ممکنه گاهی وقتا احساس کنی که تمام زندگیت داره از هم میپاشه، در حالی که در واقعیت همه چیز داره سر جای درستش قرار میگیره. یه سنگینی عجیبی رو توی سینت احساس میکنی، انگار لباسی که سالها میپوشیدی یهو برات تنگ شده و راه نفستو بسته. این احساس بلا تکلیفی، این دویدن ها و نرسیدن ها نشونه کم آوردن تو نیست. این صدای پچ پچ کائناته که داره بهت میگه بازی قبلی دیگه تموم شده. جهان هستی هیچ وقت بدون مقدمه تو رو توی طوفان نمیندازه، بلکه اول نشونه ها رو میفرسته تا روحت رو برای یه پرش بلند آماده کنه. اگه این روزا حالت عجیبه و احساس میکنی که گم شدی، دست نگه دار، تو گم نشدی. تو فقط در آستانه یک دگرگونی بزرگ قرار داری که قراره تمام زندگیت رو زیر و رو کنه. خود من همین روزهای سخت و مبهم رو تجربه کردم. روزهایی که انگار هیچ چیز سر جاش نبود و مدام از خودم میپرسیدم چرا همه چیز داره به هم میریزه. اما بعدش فهمیدم که اینها دقیقاً کدهای مخفی کائناته برای ورود به یه فاز جدید از زندگی. واسه همین توی این ویدیو قراره با هم 9 تا از مهمترین نشونه‌هایی رو بررسی کنیم که ثابت میکنن جهان هستی داره تو رو برای یه تغییر بزرگ و یه پرتاب بلند آماده میکنه. پس تا آخر این ویدیو همراه من باش تا ببینی چند تا از این نشونه‌ها همین الان تو زندگیت فعالن. به کانال آلفای درون خوش اومدی. نشونه اول احساس نارضایتی شدید از وضعیت موجوده. همون کارهایی که تا دیروز بهت لذت میدادن یهو پوچ و بی‌معنی به نظر میرسن. انگار توی یه اتاق تاریک گیر کردی که سقفش برای قدت کوتاه شده و هر چقدر تلاش میکنی خودت رو وقف بدی بیشتر کلافه میشی. این نارضایتی یه زنگ خطره، یه نیروی محرکه که از سمت جهان هستی بهت تزریق میشه تا از منطقه امنت بیای بیرون. دیگه نمیتونی با چیزهای کوچیک و سطحی خودت رو قانع کنی و قلبت یه چیز بزرگتر و عمیق‌تر میخواد. این دقیقاً همون لحظه‌ایه که روح تو داره فریاد میزنه که این زندگی دیگه برای عظمت تو کافی نیست. کائنات داره عمدن اون راحتی سابق رو ازت میگیره تا مجبور بشی حرکت کنی و به سمت سرنوشت واقعیت قدم برداری. نشونه دوم فروپاشی روابط و از دست دادن آدم هاست. یهو به خودت میای و میبینی صمیمی‌ترین دوستات دارن ازت دور میشن. یا رابطه‌ای که فکر میکردی ابدیه خیلی راحت تموم میشه. انگار یه غربال بزرگ دست جهان هستیه و داره آدمای اطرافت رو یکی یکی فیلتر میکنه و تو مات و مبهوت فقط تماشا میکنی. این قطع ارتباطا اصلا اتفاقی یا از روی بد شانسی نیست، بلکه کائنات داره فرکانس تو رو بالا میبره. آدم‌هایی که با نسخه جدید و آینده تو همخونی ندارن باید از مسیرت کنار برن تا جا برای آدم‌های درست باز بشه. این تنهایی ناگهانی شاید دردناک باشه، اما در واقع یک پاکسازی مقدسه تا بار سنگین روابط سمی و بیفایده رو زمین بذاری. پس عزاداری نکن، چون این ریزش مقدمه یک رویش به مراتب زیباتر و قویتر تو زندگی توه. نشونه سوم به هم خوردن برنامه‌ها و گره‌های پی در پی. هر چقدر تلاش می‌کنی درها بسته میمونن و انگار همه نقشات نقش برآب میشن. انگار داری توی خلاف جهت رودخونه شنا می‌کنی و هر چقدر دست و پا میزنی بیشتر غرق میشی. اینجاست که کائنات داره با صدای بلند بهت میگه صبر کن، این راهش نیست. این استاپ ها و گره ها نشانه اینه که مسیر فعلیت اون چیزی نیست که تو رو به سمت هدفت برسونه. جهان هستی داره جلوت رو میگیره تا از یه سقوط بزرگ نجاتت بده و تو رو به سمت یک مسیر بهتر هدایت کنه. تسلیم نشو، فقط جهتت رو عوض کن و به این هدایت هوشمندانه اعتماد کن، چون یه جریان بزرگتر پشت پرده است.
خب دوست من، اگه تا اینجا ویدیو برات مفید بوده ویدیو رو لایک کن و بگو تا اینجا کدوم یکی از این 3 نشونه ها توی زندگیت با تمام وجود احساس شده. برام تو بخش کامنت ها بنویس. نشونه 4، اشتیاق شدید به تنهایی و خلوت کردن. دیگه دلت نمیخواد توی شلوغی‌ها باشی و مهمونی‌های پر سر و صدا بیشتر از این که بهت انرژی بدن روحتو خالی میکنن. ترجیح میدی ساعتها توی اتاق تنها بشینی، آهنگ گوش کنی، بنویسی یا فقط به نقطه خیره بشی. این میل شدید به انزوا نشونه اینه که روحت داره خودش رو بازسازی میکنه و نیاز به سکوت داره تا صدای درونش رو بشنوه. جهان هستی تو رو به این خلوت دعوت میکنه تا نویزهای بیرونی رو کم کنی و بتونی کدهای جدید زندگیت رو رمزگشایی کنی. این تنهایی ناگهانی اصلاً به معنی افسردگی نیست، بلکه یه دوره پیله کردنه که برای پروانه شدن بهش نیاز مبرم داری. توی این سکوت قوی ترین پاسخها و بزرگترین الهامات زندگیت منتظرت هستن تا کشفشون کنی. نشونه 5، تغییر در الگوی خواب و رویاهای واضح. شب‌ها یا خوابت نمیبره و مدام بین ساعت‌های 2 تا 4 صبح بیدار میشی، یا اینکه خواب‌های خیلی عجیب، زنده و پر از نشونه میبینی. انگار شب‌ها که بدنت استراحت میکنه، ذهن ناخودآگاهت داره با شدت تمام روی پردازش اطلاعات جدید کار میکنه. کائنات توی این ساعت‌های سکوت شب فرکانس‌های تغییر رو به سمتت میفرسته و روحت رو برای بیداری بزرگ آماده میکنه. بیدار شدن‌های ناگهانی نشونه اینه که انرژی حیاتی تو داره ارتقا پیدا میکنه و باید با انرژی زمین همراستا بشه. خواب‌هایی که میبینی رو سرسری نگیر. اونها دارن ترس‌های قدیمیت رو پاکسازی میکنن و مسیر آینده رو بهت نشون میدن. بدن تو داره با سیستم جدیدی از آگاهی هماهنگ میشه و این نوسانات کاملا طبیعیه. نشونه 6، تکرار نشانه‌ها و اعداد جفت. هر جا رو نگاه میکنی چشمت میفته به اعداد جفت مثل 11 و 11 دقیقه، 222 یا 555، یا اینکه مدام با نمادهای خاصی روبرو میشی. انگار جهان هستی داره با یه زبان رمزگذاری شده مدام بهت چشمک میزنه و میخواد توجهت رو به یه موضوع خاص جلب کنه. به یک شخص فکر میکنی و همون لحظه زنگ میزنه یا دنبال جوابی میگردی و یهو جمله‌ای روی یک بیلبورد پاسخ رو بهت میده. این همزمانی ها تصادفی نیستن. اینها کدهای تایید کائناتن که دارن بهت میگن مسیر رو درست اومدی. این نشونه ها بهت یادآوری میکنن که تنها نیستی و کل جهان دست به دست هم داده تا تو رو به مقصد برسونه. وقتی که این علائم رو میبینی نفس عمیق بکش و مطمئن باش که تغییر بزرگ همین نزدیکی هست. نشونه 7، همدردی و حساسیت شدید نسبت به انرژی هاست. این روزها مثل یک رادار حساس شدی. خیلی راحت انرژی مثبت یا منفی آدما و محیط ها رو جذب میکنی و تحت تأثیر قرار میگیری. رفتن به جاهای شلوغ یا همکلام شدن با آدم های منفی باف به سرعت انرژی تو تخلیه میکنه و کلافت میکنه. در عوض دلت پر میکشه برای بودن در طبیعت، لمس خاک و تماشای آسمون. انگار اونجا تنها جاییه که آرومت میکنه. این حساسیت بالا نشونه اینه که پوسته ضخیم قدیمیت شکسته و روحت داره با لطافت بیشتری دنیا رو لمس میکنه. کائنات داره سیستم فرکانسی تو رو تنظیم میکنه تا بتونی لرزش‌های ریزتر و والاتر رو درک کنی. این ویژگی یه هدیه است. پس ازش فرار نکن و با انتخاب محیط‌های امن از این حس ششم قویت محافظت کن. نشونه 8، مواجهه با چالش‌ها و آزمون‌های سخت تکراری. یهو متوجه میشی که با همون درس‌ها و چالش‌های قدیمی، اما این بار با شدتی بیشتر و در قالبی جدید روبرو شدی. انگار کائنات داره یک امتحان نهایی ازت میگیره تا مطمئن بشه که درس‌های گذشته رو کاملا یاد گرفتی و پاس کردی. این چالش‌ها برای آزار دادن تو نیستن،
بلکه دارن نقطه ضعف‌های باقی موندت رو بهت نشون میدن تا برای همیشه حلشون کنی. جهان هستی نمیتونه تو رو با کوله‌باری از ترس‌ها و عقده‌های قدیمی به مرحله بعدی زندگیت ببره. این آخرین تکون‌های قایق تو وسط طوفان قبل از اینکه به ساحل آرامش و فراوانی برسی. با شجاعت توی چشمای این چالش‌ها نگاه کن، حلشون کن و بدون که این آخرین مانع قبل از پیروزیه. و اما نشونه نهم، یه حس درونی قوی از آرامش پیش از طوفان. با اینکه همه چیز اطرافت آشفته است و هنوز دقیقاً نمیدونی قراره چه اتفاقی بیفته، اما یک آرامش عمیق و بیدلیل رو توی قلبت احساس میکنی. دیگه مثل قبل نگران آینده نیستی و اون ترس‌های فلج کننده جاشون رو به یک تسلیم و رضایت درونی عجیب دادن. انگار یه صدای ضعیف اما مطمئن از درون بهت میگه نگران نباش، همه چیز درست میشه، همه چیز امنه. این حس بالاترین و قویترین نشونه‌ایه که کائنات به یک انسان هدیه میده. ایمان قبل از دیدن معجزه. تو روحت رو به جریان زندگی سپردی و پذیرا شدی و این دقیقاً همون لحظه‌ایه که جادو آغاز میشه. تو آماده‌ای، تمام وجودت این رو میدونه و جهان هستی شمارش معکوس رو برای پرده برداری از زندگی جدیدت شروع کرده. خب دوست من، مرسی که تا آخر این ویدیو همراه من بودی و به صدای کائنات گوش دادی. این نشونه ها شوخی نیستن. اگه اینجایی یعنی وقتش رسیده. پس همین الان این ویدیو رو لایک کن، کانال رو سابسکرایب کن و توی کامنت ها برام بنویس من برای تغییر بزرگ آماده‌ام تا این انرژی رو به زندگی دعوت کنی. مراقب خودت و روح قشنگت باش.